فقط 10 دقیقه پیاده روی کافیه که مغزمون رو غرق در یه حمام کف شیمیایی از دوپامین و سرتونین کنه و اگه یکم بیشتر تلاش کنیم میتونیم واقعاً مرکز حافظه مغزمون رو بزرگتر و قوی‌تر کنیم. امروز میخوایم بریم سراغ یکی از جذابترین موضوعات علوم اعصاب، یعنی حافظه و توجه و اینکه چطور میشه اونها رو تقویت کرد. قراره بفهمیم مغز ما دقیقاً چطور خاطرات رو میسازه، چرا بعضی چیزها رو هیچ وقت فراموش نمی کنیم ولی بعضی چیزها رو فوری از یاد میبریم و در پایان 3 ابزار عملی و اثبات شده یاد میگیریم که میتونیم هم حافظمون رو قوی تر کنیم و هم توانایی تمرکزمون رو بالاتر ببریم. من مرتضی هستم و اینجا لبه آگاهیه. با من همراه باشید. قبل از اینکه بریم سراغ موضوع اصلی پادکست میخوام به این نکته اشاره کنم که تمام مطالبی که اینجا میشنوید برگرفته شده از پادکست های پروفسور اندرو هیوبرمن، استاد عصب شناسی دانشگاه استنفورد هستش، کسی که یکی از پربیننده ترین و پرشنونده ترین پادکست های علمی دنیا رو داره. توی این قسمت هم پروفسور اندرو هیوبرمن میزبان دکتر وندی سوزوکی، استاد علوم اعصاب و یکی از برجسته ترین پژوهشگران حوزه حافظه و ورزش هستش. با من همراه باشید. تو این بخش میخوایم ببینیم که چرا این موضوع مهمه. چند بار شده که وسط یه جلسه یا مکالمه حواسمون پرت بشه و نتونیم تمرکز کنیم، یا اسم یه نفر رو چند ثانیه بعد از شنیدنش فراموش کنیم، یا نگران باشیم که با افزایش سن حافظمون ضعیف‌تر بشه. حافظه و توجه پایه تقریباً هر کاری هست که توی زندگی انجام میدیم. یادگیری، تصمیم گیری، روابط و حتی هویت شخصیمون. دکتر سوزوکی میگه هیپوکامپ، همون بخشی از مغز که مسئول ساخت خاطرات بلند مدته، در واقع چیزیه که تعریف میکنه ما کی هستیم، چون اگه نتونیم چیزهایی رو که تجربه کردیم رو به خاطر بیاریم خودمونم عوض میشیم. خبر خوب اینه، تحقیقات نشون میدن که یه ابزار در دسترس ساده و رایگان، یعنی ورزش، میتونه مستقیما روی رشد و سلامت هیپوکامپ اثر بذاره. این یعنی صرف نظر از سنتون کاری وجود داره که از همین امروز میتونین انجام بدین که هم تمرکزمون بهتر بشه، هم خلق و خومون بهتر بشه، هم حافظمون در دراز مدت محافظت بشه. تو بخش بعد میریم از لحاظ علمی میبینیم که چطور هست این موضوع. توی این بخش میخوایم از لحاظ علمی یه سری از مباحث رو بررسی کنیم. اول از همه میخوایم ببینیم چه چیزی یه خاطره رو توی ذهنمون به یاد موندنی میکنه. دکتر سوزوکی میگه 4 عامل هست که باعث میشه یه چیزی توی حافظمون بمونه. اول تازگی، چیزهای جدید توجه ما رو بیشتر جلب میکنن. دوم تکرار، هر چیزی رو که بیشتر ببینیم یا تمرین کنیم بهتر یادمون میمونه. سوم ارتباط و تداعی، اگه یه چیز جدید رو به یه چیزی که از قبل میشناسیم وصل کنیم راحت‌تر یادمون میمونه. و چهارم بار احساسی، شادترین و غم‌انگیزترین لحظات زندگیمون بیشتر یادمون میمونه. همیشه بهترین ها یادمون میمونه. البته پشت این بار احساسی یه همکاری جالب بین 2 ساختار مغزی وجود داره، آمیگدال و هیپوکامپ. آمیگدال بخشی از مغزه که موقعیت‌های احساسی و به خصوص تهدیدآمیز رو پردازش میکنه. وقتی آمیگدال فعال میشه به هیپوکامپ کمک میکنه تا اون خاطره رو محکمتر و طولانی مدت‌تر ثبت کنه. برای همینه که مثلا یک اتفاق ترسناک یا استرس‌زا سالها بعد باز هم با همون جزئیات کامل یادمون میمونه. این در واقع یک مکانیزم بقاست که در طول میلیون‌ها سال تکامل در مغز ما شکل گرفته. مفهوم بعدی که میخوام بهش اشاره کنم هیپوکامپ هستش. هیپوکامپ که از لحاظ ظاهری شبیه اسب دریاییه و به همین خاطر این اسم رو داره، ساختاریه که وظیفه اصلیش ثبت خاطرات بلند مدت مربوط به وقایع و اطلاعاته. یکی از مهمترین شواهد علمی درباره نقش این ساختار
از یک بیمار معروف به نام HM به دست اومده. این فرد توی دهه 90 میلادی برای درمان سرع شدید هر دو هیپوکامپش رو از دست میده و از همون لحظه دیگه هیچ وقت نمیتونه خاطره جدید از وقایع و اطلاعات رو بسازه. اما نکته جالبتر اینه که تحقیقات جدیدتر نشون میده که هیپوکامپ فقط برای به خاطر آوردن گذشته نیست، بلکه در واقع موتور اصلی تداعی سازی توی ذهن و مغز ما هم هست. همین ساختاری که به ما اجازه میده تصور کنیم، برنامه ریزی کنیم و موقعیت‌هایی رو که هیچ وقت تجربه نکردیم توی ذهنمون بسازیم. پس هر جا که نیاز به وصل کردن اطلاعات به هم داریم، چه در گذشته، چه در حال و چه در آینده، در واقع داریم از هیپوکامپمون استفاده میکنیم. نکته دیگه‌ای که میخوام بهش اشاره کنم نقش ورزش و مفهومی به نام حمام حباب مغز هست. اینجا میرسیم به بخش کلیدی این پادکست. وقتی بدنمون حرکت میکنه، مجموعه‌ای از مواد شیمیایی توی مغزمون آزاد میشه. دوپامین، سرتونین و نورادرنالین که مسئول بهبود خلق و خوی ما هستن. اما مهمتر از همه یه فاکتور رشد هم از مغز آزاد میشه که مستقیما به سمت هیپوکامپ میره و به رشد سلولهای مغزی جدید در اون کمک میکنه. دکتر سوزوکی این فرایند رو به یه حمام حباب برای مغز تشبیه میکنه. هر بار که بدنمون رو حرکت میدیم، مغزمون در یه حمام از این مواد شیمیایی و فاکتورهای رشد غرق میشه و نتیجه تکرار این حمام‌های حباب در طول زمان باعث میشه که ما یک هیپوکامپ بزرگتر، سالمتر و مقاومتر داشته باشیم. خبر خوب اینه که برخلاف چیزی که سالها تصور میشد، مغز انسان حتی توی سنین بالا هم میتونه سلولهای عصبی جدید بسازه. به زبون ساده هر بار که ورزش میکنیم فقط عضلاتمون قوی‌تر نمیشن، بلکه مغزمون هم در حال بازسازی، نوسازی و آماده شدن برای یادگیری بهتر، حافظه قوی‌تر و عملکرد ذهنی بالاتر قرار میگیره. توی بخش بعد میریم به این میپردازیم که تمام چیزهای علمی که گفتیم رو چطور میتونیم اونها رو تبدیل به ابزارهای عملی کنیم که توی زندگی روزمره‌مون به دردمون بخوره. با من همراه باشید. توی این بخش میریم سراغ ابزارهای عملی که توی زندگی روزمره‌مون بتونیم به راحتی ازشون استفاده کنیم. اولین ابزار ورزش هوازی هست. این ابزار چیه؟ انجام ورزش‌های هوازی به طور منظم با هدف مشخص تقویت عملکرد هیپوکامپ و قشر پیش‌پیشانی مغز که مسئول تمرکز و توجهه. چرا مؤثره؟ چون ورزش هوازی باعث افزایش ضربان قلب و در نتیجه افزایش ترشح فاکتور رشد میشه که باعث میشه هیپوکامپمون بزرگتر بشه و سلولهای جدید مغزی ساخته بشه. پشتوانه علمی اون چیه؟ یه مطالعه روی افراد کم تحرک بین 30 تا 50 سال انجام شده. بعد از 3 ماه ورزش 2 تا 3 بار تو هفته بهبود قابل توجهی تو حافظه بازشناسی، حافظه فضایی و عملکرد شناختیشون دیده شده. یه مطالعه دیگه روی افراد با آمادگی جسمانی متوسط هم انجام شده و دیده شده که هر چقدر تعداد جلسات ورزش در هفته بیشتر شده، حتی تا 7 بار در هفته، خلق و خو، حافظه هیپوکامپی و کاهش افسردگی و اضطراب هم توشون دیده شده. همچنین یه مطالعه طولانی مدت روی زنان سوئدی نشون داده زنانی که توی دهه 40 سالگی زندگیشون آمادگی جسمانی بالایی داشتن، توی دهه 80 زندگیشون 9 سال بیشتر از همتایان کم تحرکشون عملکرد شناختی سالم داشتن. حالا چطور میتونیم اجرا کنیم؟ یه تمرین هوازی که ضربان قلبمون رو بالا ببره. فرقی نمیکنه چه دویدن باشه، دوچرخه ثابت باشه، دوچرخه بیرون رفتن باشه، ورزش‌های دیگه باشه، حتی پیاده روی تند. نکته مهمش اینه که ضربان قلبمون بالا بره. نوع ورزشش خیلی مهم نیست. چه زمانی انجام بدیم؟ حالا اون دیگه بسته به هر شخصی، بسته به موقعیت. میتونیم حتی قبل از کاری که نیاز به تمرکز بالا داره هم این رو انجام بدیم. برای چه مدت؟ 30 تا 45 دقیقه، حداقل 2 تا 3 بار تو هفته و به طور مستمر توی چند ماه باید اون رو انجام بدیم.
حتی یه پیاده روی ساده هم میتونه 10 دقیقه اگر داشته باشیم توی خلق و خومون تأثیر مثبت بذاره، ولی برای اثرات عمیق‌تر روی حافظه باید بریم سراغ ورزش‌هایی که ضربان قلبمون رو بالا ببره. اشتباهی که نباید انجام بدیم چیه؟ اینه که فکر نکنیم باید حتما یه دونده حرفه‌ای ماراتون باشیم تا نتیجه بگیریم. کلید موفقیت توی این قضیه استمراره و اینکه انتظار نتایج فوری نداشته باشیم. این اثرات با تکرار و در طول ماه‌ها ظاهر میشن، نه توی یه جلسه. ابزار دوم، مدیتیشن اسکن بدن، روزی 10 تا 12 دقیقه. این ابزار چیه؟ یه مدیتیشن هدایت شده و ساده به سبک اسکن بدنه که فقط روزی 10 تا 12 دقیقه طول میکشه. چرا موثره؟ چون این نوع مدیتیشن به ما کمک میکنه مهارت تمرکز بر لحظه حال رو تمرین کنیم. مهارتی که برای انسان مدرن به خاطر گیر افتادن ذهن در نگرانی‌های آینده یا مرور گذشته بسیار سخت شده. پشتوانه علمیش چیه؟ توی یه مطالعه افرادی که به مدت 8 هفته روزانه 12 دقیقه مدیتیشن اسکن بدن انجام دادن، در واکنش به یک موقعیت استرس‌زای ناگهانی پاسخ استرس بسیار پایین‌تری نشون دادن. خلق و خو و عملکرد شناختیشون هم به طور معناداری بهتر شده بود. چطور اجرا کنیم؟ یه مدیتیشن هدایت شده میتونیم پیدا کنیم که به صورت صوتی توی دسترس هست و طبق اون دستورالعمل انجام بدیم. به این صورته که توجهمون رو میاریم روی بدنمون و از یه قسمت بدن میبریم به قسمت دیگه بدن. توی هر زمانی از روز هم میتونیم این رو انجام بدیم. زمانش توی روز خیلی مهم نیست، مهم تکرار اونه. 10 تا 12 دقیقه و حداقل به مدت 8 هفته انجام بدیم. اشتباهی که نباید بکنیم اینه که نباید این جلسات رو با جلسات طولانی شروع کنیم، مثلا 30 دقیقه یا 1 ساعت، چون باعث میشه خیلی زود خسته و ناامید بشیم و ادامه ندیم. کلید موفقیت این ابزار سادگی و کوتاه بودنشه. ابزار سوم، ترکیب حرکات بدن با جملات تأکیدی مثبت. این ابزار چیه؟ انجام یه تمرین بدنی مثل چیزی که توی ابزار اول گفتیم، همزمان باهاش گفتن جملات تأکیدی مثبت درباره خودمونه، مثل اینکه من قوی هستم، من باور دارم موفق میشم، من از پس مشکلات برمیام. حالا چرا موثره؟ چون علاوه بر فوایدی که خود ورزش داره، این کار باعث میشه عادت جدیدی توی ذهنمون هم شکل بگیره. عادت گفتن حرفای خوب درباره خودمون. خیلی از ما بدون اینکه متوجه باشیم دائم با خودمون با لحن منفی حرف میزنیم. این تمرین این الگو رو میشکنه. پشتوانه علمیش چیه؟ پژوهش‌ها نشون داده گفتن یا حتی خوندن جملات تأکیدی مثبت میتونه خلق و خو رو تغییر بده. وقتی این کار رو با تمرین ترکیب بکنیم، همزمان از فواید شیمیایی اون هم بهره مند میشیم و میتونیم حافظمون و تمرکزمون رو بالا ببریم. چطور اجرا کنیم؟ همزمان که همون ورزش رو انجام میدیم، همونطور که گفتم این کار رو به صورت مستمر انجام بدیم و باور داشته باشیم بهش. اشتباه رایجی که نباید بکنیم چیه؟ اینه که نباید جملاتی انتخاب کنیم که برای خودمون باورپذیر نیست و یا با یه لحن خیلی مکانیکی و بیروح گفته بشه. این جملات باید واقعاً حسی از تأیید و تأکید و قدرت درونمون باشه، نه فقط تکرار بی‌فکر یک عبارت. ابزار بعدی خواب کافی و با کیفیت هستش. همون چیزی که توی پادکست های قبلی هم در موردش مفصلا صحبت کردیم. دکتر سوزوکی خواب رو یکی از ابزارهای اصلی برای تقویت حافظه معرفی میکنه، چون خواب پایه تقریبا تمام عملکردهای شناختی مهمه، مثل توجه، خلاقیت و عملکرد کلی مغز. شواهد علمی نشون میده که بدون خواب کافی حتی ورزش و مدیتیشن منظم هم نمیتونن به طور کامل جبران کننده افت تمرکز و حافظه باشن. ازتون دعوت میکنم که به پادکست های قبلی ما در مورد خواب حتما مراجعه کنید. به طور کامل و جامع به اون پرداخته شده. توی بخش بعد میریم یه جمع‌بندی داشته باشیم از تمام مطالبی که امروز یاد گرفتیم. توی این بخش میخوایم یه جمع‌بندی ساده داشته باشیم از تمام مطالبی که تا الان توی این پادکست گفته شد. امروز یاد گرفتیم که حافظه از 4 عامل نو بودن، تکرار،
تداعی و بار احساسی شکل میگیره و هیپوکامپ ساختاری توی مغز ستون اصلی ثبت این خاطراته. امروز یاد گرفتیم هیپوکامپ فقط برای به یاد آوردن نیست، بلکه موتور اصلی تداعی سازی و حتی تصور کردن در آینده است. امروز یاد گرفتیم ورزش از طریق آزاد کردن فاکتور رشد مستقیما به رشد و سلامت هیپوکامپ کمک میکنه. فرایندی که دکتر سوزوکی از اون به عنوان حمام حباب برای مغز استفاده میکنه. و امروز چند تا ابزار عملی معرفی کردیم. اول ورزش هوازی منظم 30 تا 45 دقیقه حداقل 2 تا 3 بار توی هفته. دوم مدیتیشن اسکن بدن 10 تا 12 دقیقه در طول روز. سوم ترکیب حرکات بدن با جملات تأکیدی مثبت و در پایان خواب کافی و با کیفیت. اگر این ابزارهای عملی که گفتیم رو به صورت منظم اجرا کنیم میتونیم به بهبود حافظه، تمرکز و خلق و خوی خودمون کمک کنیم. ممنون هستم که تا پایان این اپیزود با من همراه بودید. اگر این اپیزود براتون مفید بود، لطفاً اون رو با دوستانتون، خانواده‌تون و کسانی که دوستشون دارید به اشتراک بگذارید، لایک کنید و لبه آگاهی رو دنبال کنید. تا قسمت بعد مراقب ذهن و بدنتون باشید. من مرتضی هستم و اینجا لبه آگاهیه.